Welcome to my YouTube channel. Thanks for being here now. Let's learn some idioms today. سلام به برای بچه های کانال یوتیوب من. امیدوارم که تا اینجای روزتون ازش لذت برده باشین و در ادامه هم همینطور پیش بره. امروز میخوایم یک سری اصطلاحات با استفاده از کلماتی که مربوط به لباس هستند یاد بگیریم. امیدوارم که براتون مفید باشه و در مکالمات روزمرتون ازش استفاده کنید. Dress to impress. لباس پوشیدن برای تحت تاثیر قرار دادن دیگران. If you're going to the interview, make sure to dress to impress. اگه داری میری مصاحبه، حتما لباس مرتب بپوش تا تحت تاثیر قرارشون بدی. Button it up. ساکت شدن یا چیزی رو تموم کردن. We need to button it up before the deadline. ما باید قبل از رسیدن موعد مقرر تمومش کنیم. The experience made her even more buttoned up and less willing to confide in anyone. اون تجربه باعث شد نه تنها ساکت تر بشه بلکه دیگه حتی نمیخواد با کسی درد دل بکنه. Fashion victim. کسی که بیش از حد درگیر مده و گاهی لباسای غیر منطقی میپوشه. He spends so much on trendy clothes. He's such a fashion victim. اون خیلی برای لباسای مد روز هزینه میکنه. بنده مد به این میگن. بکوب لایکو تا بریم سراغ بعدی. hand me downs. لباسهای دست دوم که معمولاً از اعضای خانواده به افراد میرسه. Most of my clothes as a kid were hand-me-downs from my older brother. وقتی بچه بودم بیشتر لباسام از برادر بزرگترم بهم میرسید. Tighten your belt. Tighten someone's belt. یعنی صرفه‌جویی کردن، سر کیسه رو صفر کردن، به عبارتی قناعت کردن. After losing his job, he had to tighten his belt. بعد از اینکه شغلش رو از دست داد، باید صرفه‌جویی میکرد، قناعت میکرد. لطفاً برای حمایت از من این ویدیو رو لایکش کن. اگر به یادگیری اصطلاحات انگلیسی علاقه داری، حتما کانالمو سابسکرایب کن. چیزای خیلی جالبتری در انتظارته.